اگر دندوناتون مشکل پیدا کرده لازمه بدونین که از دیدگاه طب سوجوک چجوری میتونین مشکل دندوناتون رو برطرف بکنین. برای هر مسئله‌ای در رابطه با دندون توی طب سوجوک راه حلی هست. پس بنابراین باید بدونین که دلیلش چیه و چجوری میشه اونو برطرفش کرد. توی ادامه این ویدیو بهتون در این رابطه میخوام توضیح بدم. به نام خدا. سلام دوستان، من سانا زمینی هستم، متخصص سوجوک و با یک برنامه دیگه در خدمتتون هستم در رابطه با سوجوک تراپی. امروز میخوام در رابطه با دندون باهاتون صحبت بکنم. مشکلی که شاید خیلی از شما دوستان درگیرش هستین. گاهی اوقات دندون هاتون رنگش تغییر میکنه، گاهی اوقات ممکنه که عفونتی توی دندوناتون وجود داشته باشه یا اینکه هر مشکل دیگه‌ای که در رابطه با دندون باهاش ارتباط هست. من قبلا توی ویدیوهایی که ضبط کردم به طور جسته گریخته در این رابطه باهاتون صحبت کردم، ولی توی این ویدیو میخوام به طور کامل باهاتون صحبت بکنم در رابطه با اینکه هر وقت هر کدوم از دندوناتون مواجه با مشکلی شد بدونین که اشکال از کجاست و بتونین اون رو برطرف کنین. ببینین دوستان، کلا دندون ها مثل استخوان ها یا مثل مو ارتباط مستقیم با انرژی سرما داره توی بدن. پس بنابراین با کلیه ها در ارتباطه. اگر که میخواین دندون‌های محکم و سالمی داشته باشین به طور کلی لازمه که روی کلیه هاتون کار بکنین و با کار کردن روی کلیه هاتون میتونید کمک زیادی بکنین به سلامت دندون. ولی حالا از یه دیدگاه دیگه هم میشه به دندون ها نگاه کرد. هر کدوم از دندون ها توی دهن ما به یکی از ارگان های اصلی بدن مربوطه که من میخوام توی این ویدیو در این رابطه باهاتون صحبت بکنم. ببینین، کلا فک بالا مربوط به ارگان‌های ینگ میشه، فک پایین مربوط به ارگان‌های یین. یعنی چی؟ یعنی اگر که ویدیوهای قبلی من دیده باشین توی اون بهتون گفتم که ارگان‌های ینگ چه ارگان‌هایی هستن، ارگان‌های یین چه ارگان‌هایی هستن. ببینید ارگان‌های ینگ مربوط میشن به نخاع، روده کوچیک، معده، مثانه، روده بزرگ و کیسه صفرا. این ارگان‌های ینگ هستن که توی بدن ما وجود دارن. دندون‌های پایین، فک پایین مربوط میشن به ارگان‌های یین که تشکیل شده اند مغز، قلب، ریه، طحال، کبد و کلیه. اینها ارگان‌های یین هستن که جزو ارگان‌های اصلی بدن شناخته میشن. حالا تقسیم بندی دندون‌ها توی دهن شما بشه ترتیب. الان از همین جلو اگه ما شروع بکنیم، شما فرض کنین که کلا فکتون رو تقسیم بر 2 میکنین. یعنی علاوه بر این که میاد فک بالا و پایین رو از هم جدا میکنین، فکتون رو اینجا تقسیم بر 2 بکنین. از این دندون وسط که در نظر بگیرین، دو تا دندونای بزرگی که معمولا جلو هستن، به ترتیب همینجوری من میگم میره تا بعد. دو تا دندونهای جلو هر دوشون مربوط میشن به انرژی داغی توی بدن و همچنین دندون بغلیش که 4 تا دندون جلوی شما مربوط به انرژی داغی هستن. دندون بغلی میشه مربوط به انرژی گرما، دندون بغلش مربوط به انرژی باد و دندون بغل مربوط به انرژی رطوبت، بغلیش مربوط به انرژی خشکی و 2 تا دندون آخر مربوط میشن به انرژی سرما. یعنی علاوه بر این که شما کل دندون‌ها رو باید مرتبط با انرژی سرما در نظر بگیرین، مرتبط به کلیه در نظر بگیرین، این تقسیم بندی هم وجود داره. همین تقسیم بندی که در این سمت دهن بهتون گفتم توی این سمت هم داریم. یعنی از این ور اگه 2 تا دندون اول که این جلوه مربوط به انرژی داغی میشه، دندون بغلش مربوط به انرژی گرما، بغلی مربوط به انرژی باد، بغلیش انرژی رطوبت، بعد انرژی خشکی. 2 تا آخری ها مربوط به انرژی سرما میشه توی بدن و شما میتونین مشکلاتی که توی این دندون ها ایجاد میشن رو به این انرژی ها ربط بدین. همینطور که گفتم توی فک بالا ارگان های ینگ رو داریم، توی فک پایین ارگان های یین رو داریم. پس بنابراین به این ترتیب میشه. 2 تا دندون اول نخاع، دندون بعدی مربوط به روده باریک، دندون بعدی مربوط به کیسه صفرا، بعدیش مربوط به معده، دندون بعدی مربوط به روده بزرگ و 2 تا دندون آخر مربوط به مثانه. همین نقشه رو ما توی دندون فک پایین هم به این ترتیب داریم. 4 تا دندون جلو، یعنی اگر نصف صورت رو در نظر بگیرین، 2 تا دندون جلو مربوط میشه به مغز، دندون بغل مربوط میشه به قلب،
دندون بعدی کبد، دندون بعدی طحال، دندون بعدی مربوط به ریه و 2 تا دندون آخر مربوط به کلیه میشه. به همین ترتیب توی فک سمت چپ همین مسئله رو داریم. بنابراین شما اینجوری میتونین تمام دندونهاتون رو تقسیم بکنین به ارگان‌هایی که مربوط بهشون میشه. حالا اینا چه فایده‌ای داره این کارا که من میگم؟ الان ویدیوی منو لایک کنین و اگر کانال رو سابسکرایب نکردین ازتون خواهش میکنم که سابسکرایب بکنین تا اینکه ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندید. یکی از کارهایی که میتونید باهاش انجام بدین اینه که اگر هر مشکلی توی این دندون هاتون ایجاد شد، بر اساس این فرمولی که بهتون میگم متوجه بشین که مربوط به کدوم ارگانتونه. این دندون با این ارگان با همدیگه در ارتباطه، یعنی در حقیقت یه جوری نشون دهنده یه مشکل در اون ارگانه. خیلی وقتا اگر که شما اون ارگان خاص رو مشکلش رو برطرف بکنید، خود به خود دندونتون هم مشکلش از بین میره. یعنی بارها شده این اتفاق افتاده که شما اگر که توی اون ارگان مشکلی دارین برطرفش که بکنین اون دندون هم از بین میره. حالا چه مشکلی؟ مثلا فرض کنید یکی از دندونهاتون بدون هیچ دلیلی مثلا رنگش تیره شده، به سمت سیاهی داره پیش میره، نه اینکه به حالتی که مثلا کاملا کرم خورده شده باشه یا اینکه عفونت کرده باشه. منظورم اینه که همینجوری وقتی تو آینه نگاه میکنی احساس میکنی سیاه‌تر از بقیه دندوناتون، بدون اینکه توی اون ارگانی که مربوط به اون دندونتون هست انرژی سرما خیلی زیاد شده. شما فقط کافیه اون ارگانتون رو گرم کنید. یعنی مثلا اگر که شما توی دندون از این جلو که در نظر بگیرید توی دندون سومی سیاهی ببینین، یعنی که اگر توی فک بالاتون باشه، یعنی اینکه توی روده کوچیک شما انرژی سرما خیلی زیاد شده و لازمه که یه مقداری گرم بشه. پس انطباق روده کوچیک رو توی دست رنگش رو قرمز میکنین یا رنگش رو نارنجی میکنین، هر دوش میتونه جواب بده به شما. در این حالت شما میتونین مشکل دندونتون رو برطرف کنین. یا اینکه فرض کنین که توی یکی از دندون‌هاتون عفونت ایجاد شده. عفونت مربوط به انرژی رطوبت میشه. یعنی انرژی رطوبت در اون ارگان خیلی زیاد شده. وقتی انرژی رطوبت در اون ارگان خیلی زیاد بشه، ما انرژی باد رو اگر زیاد بکنیم انرژی رطوبت رو کم میکنه. پس بنابراین از رنگ سبز باید استفاده کنیم. حالا رنگ سبز کجا؟ توی همون جایی که دندون شما مشکل پیدا کرده. مثلا توی فک پایین، توی مثلا فرض کنید دندون جلوتون، این دندون جلو مثلا عفونت پیدا شده، این دندون جلو مربوط به انرژی داغی میشه. انرژی داغی چون تو فک پایین میشه این داغی ما چیه؟ مغزه. یعنی توی مغز شما باید لازمه که انرژی باد افزایش پیدا بکنه تا انرژی رطوبت کم بشه. پس میایین توی مغزتون انطباقش رو سبز میکنین. وقتی انطباق انرژی مغز رو سبز کردین چه اتفاقی میفته؟ اون دندونتون به تدریج عفونتش برطرف میشه. علاوه بر اینکه میتونین این کارها رو انجام بدین، اینه که راه حل کلی رو توی بدنتون انجام بدین. یعنی که کلیه هاتون رو حتما تقویت بکنید، چون که اگر تقویت بکنید کلیه هاتون، دندوناتون خود به خود قوی میشن و خودشون میتونن مشکلشون رو برطرف بکنن. و یکی هم این که میتونین دور ناخن انگشت شستتون رو رنگ کنید. اگر که عفونت کرده باشه دور ناخن انگشت شستتون رو رنگ سبز بکنید. ببینید دقت کنید روی ناخن لازم نیست چیزی بکشین، این گوش دور ناخن رو میکشین، توی اطراف کل ناخن رنگ سبز میکشین. اگر که دچار دندون درد شدین دور ناخن انگشت شستتون رو رنگ سیاه میکنین و درد دندونتون خیلی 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 راحت تخفیف پیدا میکنه. این موارد مربوط به دندون ها هستش و من برای که بیشتر متوجه بشین یه مثال دیگه براتون میزنم تا اینکه این مطلب کاملا براتون جا بیفته. مثلا فرض کنین که توی دندوناتون مثلا توی فک پایین اگر از این جلو در نظر بگیریم، دندونی که مثلا دندون پنجم اگر در نظر بگیریم، ببینید 2 تا مال نخاع، سومی مال گرماست، چهارمی مال باد، پنجمی مال رطوبته. دندون پنجمتون فرض کنیم که سیاه شده. اگر که دندون پنجمتون سیاه شده باشه یعنی چی؟ یعنی که
توی دندونی که مربوط به انرژی رطوبت هست شما سرمایه خیلی زیاد دارین الان. خب توی فک پایینه، پس بنابراین ارگان یین هستش. یین رطوبت چی بود؟ طحال بود. پس یعنی شما توی ارگان طحالتون انرژی گرما لازم دارین تا اینکه بتونه اون سرماتون رو برطرف بکنه. یعنی میاین توی انطباق طحال که اینجا هستش قرمز میکنین. این قسمت رو اگر قرمز کنین که 2 روز که بگذره کم کم دندون پنجم شما که رنگش به سیاهی رفته بود درست میشه و رنگش برمیگرده. این کارها رو حتما انجام بدین. اگر که نتیجه گرفتین حتما توی کامنت برای من بنویسین. مطمئن باشین که نتیجه میگیرید. معمولا خیلی از افراد ظرف 1 روز یا 2 روز نتیجه مطلوب رو میگیرن، ولی اگر شما این نتیجه رو نگرفتین میتونین تا 1 هفته همین کار رو انجام بدین. البته اینها مواردی هستش که برای دندانهای شما پیش میاد غیر از اون مواردی که مربوط به مثلا فرض کنید سیگار کشیدن. اگر کسی در اثر سیگار کشیدن کل دندوناش زرد شده باشه، با این راه حل مسئلهش برطرف نمیشه. این راه حلی که من گفتم در مورد افرادی هستش که هم از دندونهاشون محافظت میکنن، یعنی که مراقبت‌های روزانه‌شون رو انجام میدن، مسواک میزنن، از نخ دندون استفاده میکنن و کلا خیلی مواظب دندونهاشون هستن، ولی باز هم مشکل براشون ایجاد میشه. میتونن از این روش استفاده بکنن و همچنین سیگار نمیکشن، چون که سیگار کشیدن یا اینکه مراقبت نکردن از دندونها باعث میشه که مشکلات دیگه‌ای برای دندون ایجاد بشه که معمولا با سلوک با این روش‌ها حل نمیشه. بهترین روشش اینه که سیگار کشیدن رو بذارن کنار یا اینکه از دندونهاشون مراقبت‌های لازم رو به عمل بیارن. من یک بار دیگه بهتون میگم، توی ویدیوی قبلی هم بهتون گفتم اگر کسی دوست داره میتونه به من پیغام بده و برای ویزیت آنلاین با هم هماهنگ بکنیم، ویزیت آنلاین داشته باشیم و ویدیوی در رابطه با ویزیت آنلاین توی کانال قرار بگیره. فایده این کار اینه که شما یاد بگیرین که چجوری میتونین از یک بیماری شرح حال بگیرین. من توی این ویدیو کاملا شرح حال میگیرم و بهتون میگم که هر سوالی که از بیمار میخواین بکنین به چه دلیلی هستش و چجوری میتونین متوجه بشین بیماری های یک فرد رو چجوری میتونین برطرفش بکنین. چون تشخیص بیماری خیلی کمک میکنه به شما توی اینکه بتونین راهکار مفیدی بهش ارائه بدین و مشکل رو به طور ریشه‌ای براش برطرف بکنین. پس اگر هر کسی دوست داشت که تحت ویزیت آنلاین قرار بگیره که کاملا هم رایگانه، حتما به من پیغام بده. با همدیگه یه زمانی رو فیکس میکنیم و این کار رو با همدیگه انجام خواهیم داد. خیلی ممنون از اینکه به ویدیوی من توجه کردیم. من یک ویدیو هم قبلا داشتم در رابطه با دندون ها برای تکمیل کردن مواردی که الان خدمتتون گفتم و مسائلی که در رابطه با دندون ها وجود داره. حتما این ویدیویی که اینجا لینکش رو براتون میفرستم رو ببینید و از اون استفاده بکنید. خیلی ممنون از توجهتون. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدا میسپارم. خدا